سلام، شبتان بخیر. با 30 دقیقه خبر از یک خوش آمدید. امروز جمعه 4 دل برابر می شود با 24 ژانویه سال 2014 میلادی. سرخط خبرها. جسد سوزی نوع دیگر حمله طالبان به غیر نظامیان. طالبان یک پسر جوان را در ولایت بلخ به اتهام جاسوسی با دولت به قتل رسانده و جسدش را سوختاندند. جوان وطن ما را به شهادت رسانده بود و بسیار یک ناروا در حق صورت گرفته بود که او را در داده بودند. اون او گروپ مکمل اون چیزش کشته شد و چیزش هم دستگیر شد. سوء قصد به جان محمد اسماعیل یا زنگ خطر با نامزدان ریاست جمهوری. اسماعیل خان معاون اول عبدالرب رسول سیاف از حمله انتحاری جان سالم بدر برد. وقتی بیرون شدیم تا کوچک علی شاه بیرون شد، بعد از یک انفجار شد ما نفهمیدیم دو دلار خوردیم. از نیازمندی نیروهای امنیتی کشور تا تاکید ناتو بر امضای بدرنگ توافقنامه امنیتی. ناتو میگوید امضای فوری توافقنامه امنیتی میتواند بر ماموریت این پیمان به افغانستان کمک کند. در مورد موافقتنامه امنیتی گفتگوها جریان دارد. چیزی که مهم است این است که هرچی آجلتر ما به نتیجه برسیم به امان اندازه خوب خواهد بود. تأکید مقام های پیشین امریکا از آغاز نبرد در مراکز هراس افغانان. سفیر پیشین امریکا در سازمان ملل هشدار می‌دهد اگر اوباما می‌خواهد شهروندان امریکایی مسئول بمانند باید جنگ را در لانه های هراس افغانان بکشاند. و واکنش تند اسرائیل مبنی بر رعایت توافقنامه ایران با کشورهای جهان در مورد فعالیت‌های هسته‌ای این کشور. نتانیاهو به جهان هشدار می‌دهد که ایران قابل اعتماد نیست. من جمال ناصر فرهمند هستم با این مجموعه خبری. طالبان یک پسر جوان را در ولایت بلخ به آتش کشیدند. پلیس بلخ میگوید گروه طالبان این پسر جوان را میروبایند و پس از به قتل رساندن او جسدش را میسوزانند. در پی این رویداد پلیس بلخ عملیاتی را راه اندازی میکند که 3 جنگجوی طالب در آن کشته میشوند. به سوی یکی از بخش‌های ولسوالی شلگره ولایت بلخ میروید. آنطور که مسئولان پلیس بلخ میگوید گروه طالبان یک پسر 18 ساله را با اتهام جاسوسی به دولت در ولسوالی شلگره ربوده است. عملیات برای نجات این پسر 12 ساعت ادامه می‌یابد، اما پیش از آن که پای نیروهای امنیتی بلخ به اینجا برسد پسر جوان به این حال روز رسیده، کاملا سوخته است. عملیات به پایان می‌رسد. در نتیجه 3 جنگجو کشته می‌شود، 1 تن زخمی و 5 تن دیگر در چنگ نیروهای امنیتی. هغه گروپونه چې دلته راغلي و تقریبا 3 نفره چې تاسې اجساد وینئ چې اوس دلته پراته دي، دا 3 نفره موږ له منځه بیولي دي، سلاوې لاسته راغلي، او شپږ نفره چې په دې شپږ نفره جملو کې ملا زبید څه وخته مې وویلې چې د ساحه د فعالیت سر پلو زارې ولسوالي او نورې ولسوالۍ ګانې کله بس دلته به م عملیات پرې کول، سر پل ته به ته سر پل کې به فشار پرې راغی، بیا به یو خوا بل خواته مرزي نقطو کې به ده فعالیت کاوه، هغه هم ونیول سه دستگیر سو. به گفته مسئولان امنیتی طالبی که در این عملیات زخمی شده فرمانده همین گروه 9 نفری است. افزون بر چنین رفتارها این گروه 9 نفری طالبان امنیت ولسوالی شلگره و امنیت مرکزهای رایدهی را نیز با تهدید شدید روبرو کرده بود، تهدیدی که ظاهرا دیگر نخواهد بود. 7 مرکز رایدهی ما، از جمله 7 مرکز ما تقریبا 4 مرکز از طرف اینمی گروپ ملاجانک در تهدید قرار داشت. 6 موترسایکل و مقدار جنگ افزار نیز به دست نیروهای پلیس می افتد. بلخ از امترین ولایت های شمالی کشور است، اما به این مفهوم نیست که با تهدیدهای بالقوه گروه های مخالف مسلح دولت روبرو نباشد. محمد اسماعیل وزیر پیشین انرژی و آب امروز از یک حمله انتحاری در شهر هرات جان به سلامت برد. گفته شده که این حمله را یک پیرمرد 70 ساله انجام داده است. تصویرهایی که تلویزیونی یک بدست آورده نشان می‌دهد که در جیب انتحار کننده یک ورقه ارز به نام آقای اسماعیل وجود داشته و او می‌خواست با این بهانه به محمد اسماعیل نزدیک شده حمله انتحاری را انجام دهد. با گفته شاهدان در این رویداد یک مرد دیگر نیز دخیل بوده که میخواست با اجرای نقش یک گدا نمازگزاران را در داخل مسجد نگه دارد.
ما وقتی بیرون شدیم تا کوچک علی شاه بیرون شد بعد از انفجار شد ما نفهمیدیم دو لخ بود. در همین حال پلیس هرات میگوید که هویت این فرد تاکنون روشن نیست. در این رویداد افزون بر کشته شدن انتحار کننده یک غیر نظامی هم زخم برداشت است که وضعیتش وخیم نیست. اولی ساعت 2 بعد از ظهر امروز بعد از ادای نماز جمعه در مسجد کوچه میتر واقع در ناحیه پنجم شهر هرات یک انتحار توسط انتحارکننده صورت گرفت. خوشبختانه به هیچ کس کرامواسی بوده نرسیده و تلفات مالی جانی نداشته سر خود انتحارکننده از بین رفته است. محمد اسماعیل خان که اکنون معاون اول عبدالرب رسول سیاف یکی از نامزدان ریاست جمهوری در انتخابات پیش روز تا کنون چندین بار از چنین حمله ها جان به سلامت برده است. وی که پیشتر وزیر انرژی و آب بود از اعضای جناح جمعیت اسلامی است و از فرماندهان مطرح جهادی در حوزه غرب افغانستان شناخته می شود. ناتو بر امضای بیدرنگ موافقتنامه امنیتی کابل واشنگتن پافشاری دارد. کمیته نظامی ناتو میگوید این کار ناتو و در رأس آن ایالات متحده آمریکا را برای برنامه‌ریزی هایشان کمک میکند. از سوی هم رئیس این کمیته میافزاید نظامیان افغان هنوز به حمایت ناتو نیاز دارند. نیازمندی نظامیان کشور به ناتو و دیگر متحدان جهانی هنوز هم احساس می شود. از این رو وزیران دفاع ناتو اینجا در بروکسل گرد آمدند تا یک بار دیگر تعهداتشان را در قبال ارتش کشور بیان نمایند. اما بی تردید امضا نشدن موافقتنامه امنیتی کابل واشنگتن نگرانی های شدید این پیمان را برانگیخته. در مورد موافقتنامه امنیتی گفتگوها جریان دارد. چیزی که مهم است این است که هرچی عاجلتر ما به نتیجه برسیم به امان اندازه خوب خواهد بود. ما می توانیم برنامه خود را زمان معین آن تعیین کنیم. تامین امنیت انتخابات اما همان گونه که برای نظامیان کشور کار پرچالش خواهد بود، ظاهرا برای ناتو هم پرچالش است. ناتو و وزیران دفاع کشورهای متحد خواهان نیروهای قوی، شایسته، قابل اعتماد و مستقل برای افغانستان هستند. اما در این حال به این نتیجه رسیدیم که نیروهای امنیتی افغانستان هنوز هم به همکاری های ما نیاز دارند. زمان پرچالشی که ما همه با آن روبرو هستیم، آمادگی ها برای انتخابات است. با پنداری آگاهان، اگر موافقتنامه امنیتی هر چه زودتر امضا شود، خیلی از روزنه‌های امید برای مردم گشوده خواهد شد. برگزاری انتخابات شفاف و رونق گرفتن دوباره اقتصادی از جمله همین روزنه هاست. شماری از مقام‌های دولتی خواستار به محاکمه کشانیدن فرماندهان نظامی حکومت کمونیستی و اتحاد جماهیر شوروی شدند که در قتل عام 4 دلو سال 1367 در ولسوالی سالنگ ولایت پروان دست داشتند. در این حال معین ارشد امنیتی وزارت امور داخله میگوید تاکنون از سوی هیچ نهاد حقوقی و سازمان‌های حقوق بشری در مورد پرونده‌های عاملین این رویداد بررسی صورت نگرفته است. 25 سال از قتل عام مردم سالنگ توسط روس‌ها می‌گذرد. واقعی که جان بیش از 1200 تن مشمول کودکان و بانوان را گرفت. 25 سال پیش در همین روز اتحاد شوروی به ولسوالی سالنگ حمله کردند. 4 دلو 1367 جنگنده‌ها و تانک‌های ارتش سرخ و حکومت کمونیستی آن وقت از هوا و زمین به ولسوالی سالنگ حمله کردند که این حمله 3 روز را در بر گرفت. هنگام خروج قطعاتشون از افغانستان چون رهبری جبهه در رعایت مجاهدین و نظم و دسیپلین سازماندهی در سه عملیات ها را که ناتجربه کرده بودند، چون می دانستند که در رأس جبهات شورای نظار جمهوری اسلامی افغانستان قهرمان ملی کشور ما احمد شاه مسعود قرار دارد. در گردمایی که امروز به منظور یاد بود از شهدای این رویداد برگزار شده بود، مقام های دولتی در ولایت پروان خواهان به محاکمه کشاندن عاملان این رویداد هستند. بعد از رفتن روسا فقط هدفشان امی شد که ما در سالنگ چطور میتونیم خودمون مستقر کنیم و چطور میتونیم ما در سالنگ امنیت بگیریم و رژیم اکمالات کنیم از شمال به جنوب. اونا فقط با روسا یک جا و بیشترین قوا از روسا به یک بارگی در 5 صبح 25 سال پیش از امروز در 4 دلو مردم سالنگ هدف قرار دادند که 1200 نفر در امروز به شهادت رسید. در همین حال معین ارشد امنیتی وزارت امور داخله می گوید تا اکنون از سوی هیچ نهاد حقوقی و سازمان های حقوق بشر در مورد پرونده های عاملین این رویداد بررسی صورت نگرفته است. با گذشت 25 سال از این حادثه
اتحاد ملی و بین المللی به بررسی این حادثه دردناک نپرداخته است و تا کنون سازمان های حقوق بشری برای پیگیری قاتلان مردم مظلوم سالنگ هیچ تحقیق و بررسی را انجام ندادند. من از اونا سپاسگزار میکنم که از روز اگر ما در گذشته ها پیش از آمدن اون روزا اگر از جهاد نیاکان و از جهاد گذشته های خود یادآوری میکردیم، جلسات می داشتیم، شهیدای خود فراموش نمی کردیم، روزی که به دوره و زمان اوروسا بسر ما آمد هرگز نمی آمد. این مقام های دولت افغانستان در حال خواهان شناسایی عاملان قتل عام مردم سالنگ شدند که تا هنوز به هیچ یک از جنایت های جنگی در کشور رسیدگی نشده و جنایتکاران به دادگاه کشانیده نشدند. سفیر پیشین آمریکا در سازمان ملل متحد هشدار می‌دهد که باراک اوباما نمی‌خواهد سربازان آمریکایی در افغانستان بمانند. جان بولتون تأکید می‌ورزد که رئیس جمهور اوباما چند سال پیش درباره عراق هم چنین می‌اندیشید. از سوی دیگر این مقام پیشین آمریکایی هشدار می‌دهد که کشورش آغازگر جنگ در افغانستان نبوده، اما اگر کاخ سفید می‌خواهد در برابر هراس افغانی مسئول بماند باید در جای حضور داشته باشد که پناهگاه هراس افغانان است. افغانستان میدان آزمون نبرد. فصل تازه هشدارهای آمریکا. نظامیان این کشور باید در جایی در نبرد باشند که گواهی حضور هراس افغانان است و این نبردگاه جز افغانستان نیست. هشداری که سفیر پیشین ایالات متحده آمریکا در سازمان ملل متحد به آن پرداخته است. این طبیعت جنگ ضد هراس افغانی است. ما جنگ را آغاز نکردیم و آنان مطابق به دستورهای ما جنگ نمی‌کنند. اما اگر ما بخواهیم در برابر هراس افغانی مسئول بمانیم، پس باید در جای باقی بمانیم که هراس افغانان آنجا هستند. اما این دیدگاه هم مطرح است که باراک اوباما شاید درباره افغانستان هم به گونه عراق می اندیشد. با او نمی خواهد که نظامیان کشورش بیشتر از این در افغانستان باقی بمانند. من باور دارم که خود رئیس جمهور اوباما می خواهد عمدن افغانستان را ترک کند و آنچه در افغانستان را خواهد داد متاسفانه مانند چیزهای خواهد بود که ما در عراق به میراث گذاشتیم. اوباما نمیخواست که ایج سربازی را در عراق باقی بگذارد و من فکر میکنم او نمیخواهد ایج سربازی در افغانستان هم بماند. به نظر من ما اگر بخواهیم با کرزه به نتیجه برسیم خواهیم رسید. و اما این هشدار میتواند بنبسته به میان آمده در کار امضای توافقنامه امنیتی را دور سازد، چنان که ظاهرا در این باره دو دستگی های میان کابینه رئیس جمهور کرزی هم به میان آمده است. از جمله این که به تازگی وزیر مالیه در گفتگوی ویژه با تلویزیون پشتوی بی بی سی تأکید می‌ورزد که باور دارد آمریکا افغانستان را ترک نمی‌کند. بلکل تام کچیرتا د دوی زموږ رابطه پام دی شکل ویلا که وسته د کشمکش ویچ متقین چې نه بوي ځکه اوس خو دوی ډیر لوی حضور دلته پروت دی. بیا به لزر عسكر پروت وی ها دو لزر بیا ته زر بوي بیا خو شکل زموږ د رابطه فرق کوي. صحیح شکل زموږ د رابطه د نور بیل ملي ارګانو سره فرق کوي. موږ په یو بل په بل دغه کې اعتقاب هم زیات په خپل ځان باندې وي. دومره تاثیرات به موږ باندې اول خود امریکې یو میلیاردر افغانستان دپاره ارزشی څومره دی. گفتگوها روی امضای توافقنامه امنیتی که باید چگونگی حضور نظامیان امریکایی را در افغانستان پس از سال 2014 میلادی مشخص سازد همچنان بی سرنوشت مانده است. دو طرف برای امضای این توافقنامه بر پذیرفتن پیش‌شرط‌هایشان تاکید می‌ورزند، هرچند هیچ کدام روی آن توافق هم نمی‌کنند. وزارت داخله برای تأمین امنیت نامزدان ریاست جمهوری و معاونان آنها برنامه تازه را در نظر گرفته است. بر بنیاد قانون اساسی کشور هر یک از نامزدان ریاست جمهوری در صورت قربانی شدن روند انتخابات از سر آغاز خواهد شد. قرار است وزارت داخله در روزهای آینده به هدف تأمین امنیت نامزدان ریاست جمهوری برای هر یک از نامزدان ریاست جمهوری 15 محافظ و برای هر یک از معاونان آنها 10 محافظ در نظر گیرد. بر بنیاد ماده 62 قانون اساسی هرگاه یکی از نامزدان ریاست جمهوری در جریان دور اول یا دوم رأی‌گیری و یا پس از انتخابات و پیش از اعلام نتایج انتخابات وفات نماید، انتخابات مجدد مطابق به احکام قانون برگزار می‌گردد. اکنون وزارت داخله برای تأمین امنیت نامزدان ریاست جمهوری و معاونان آنها برنامه امنیتی تازه را روی دست گرفته است. تدابیر اتخاذ شده برایشان مطابق یک طرز عمل برای هر کاندید محترم ریاست جمهوری و معاونینشان افراد امنیتی و ساید همه در نظر گرفته شده.
گفته می شود برای هر یک از نامزدان ریاست جمهوری 15 محافظ و برای هر یک از معاونان آنها 10 محافظ در نظر گرفته شده است. پلیس تاکید دارد که در انتخابات ریاست جمهوری و شوراهای ولایتی به گونه غیر جانبدارانه عمل خواهد کرد. کار دیگری را که ما برای سلامت انتخابات انجام داده ایم این است که به تمامی مسئولین نهادهای امنیتی هدایت داده ایم که از مداخله در کارهای انتخاباتی و کمپاین به نفع یکی از نامزدهای انتخابات ریاست جمهوری و شوراهای ولایتی جدا خودداری کنند. پیش از این ریاست عمومی امنیت ملی به نامزدان ریاست جمهوری و معاونان آنها هشدار داده است تا از گشت و گذار بیجا خودداری کرده و متوجه امنیتشان باشند. از سوی هم وزیر داخله درست پیش هشدار داده بود که مخالفان مسلح دولت از بیرون کشور دستور گرفتند تا امنیت انتخابات را برهم زنند. نشر سریال های تلویزیونی مضر به کودکان پذیرفتنی نیست. وزارت اطلاعات و فرهنگ میگوید با شماری از تلویزیون ها که سریال های را نشر می کنند که باعث برهم خوردن روان کودکان و جوانان می شود برخورد شدید می شود. به تازگی یک کودک 7 ساله در کابل در پی تماشای یک سریال خود را بدار می آویزد. قیام نوری این گزارش را تهیه کرده است. نامش احمد سیار بود و بیش از 7 سال نداشت. خانوادهش تازه همین سال می خواستند و ای را شامل مکتب نمایند. اما سیر 7 ساله را و همراه با آن یک عالم آرمانهایشان را نیز به خاک می سپارند. این پسرک همین یک روز پیش سریال را تماشا می کند و سپس به تقلید از کدام صحنه همان سریال خود را در همین جا حلق‌آویز می کند. فقط همی جریان دمی 5 دقیقه واقع می شه بیادر که یا دمی خانمه او داشت طفل شیرزادن می شه. وقتی که طفل شیر می ده می گه باشی بچه نامدی بیادر چو شد می ها اینجا در رسپان خود آویزان کرد. یکی از دوستان احمد سیر 7 ساله از مرگ نزدیکترین رفیقش سخت تکان خورده. که ما آمدم که همین نودر آمدم در خانه مادرش گفت که شرخ مرد قیی کی مستی میکنی مرم کم بود دلم و ترقه. سیر در کارته نو شهر کابل در حوزه 8 امنیتی زندگی میکرده. وکیل گذر این منطقه از رویدادهای مشابه همین خودکشی به ما قصه میکند. مشابه امی قضیه یک قضیه داشت شهید شده امی یک تفلک خود خودکشی کرده امی یک هفته پیش و یک قضیه در استادگاه نانبایی شده. آمر همین حوزه امنیتی اما میگوید بررسی ها نشان میدهد کسی وی را لتوکوب نکرده و ظاهرا قضیه خودکشی بوده. پدر و مادرش سر هیچ کس ایده هم نداره کدام شک هم نداره و اینطور اثر و علائم موجود نبود که سر او یا فشار آورده شده باشه یا کسی او را مجبور کرده باشه. این خبر ظاهرا مشاور ارشد وزارت اطلاعات و فرهنگ را نیز خشمگین کرده. اگر یک رسانه ما روان کودکای ما را اینقدر اذیت میکنه اینقدر مختل میسازه که باز یک طفلک بخیزه خود القاویز کنه این پذیرفتنی نیست. سال پار نیز 3 کودک در ولسوالی جاغوری ولایت غزنی با تقلید از یک از سریال هایی که از سوی شماره از تلویزیون های خصوصی کشور نشر می شوند یک همبازیشان را حلق‌آویز می کنند. دهلی نو در تلاش است تا با همکاری روسیه به برخی از خواست های کابل پاسخ بدهد. به گزارش رسانه های هندی روسیه می خواهد تا بخشی از جنگ افزارهای مورد نیاز نیروهای امنیتی افغانستان را آماده بسازد و دهلی نو هزینه این تجهیزات را به مسکو خواهد پرداخت. هرچند گفته شده که گفتگوها در این باره تا امضای موافقتنامه امنیتی میان کابل و واشنگتن به نتیجه نهایی نخواهد رسید. ظاهراً این خواست آرا رئیس جمهور کرزی در سفر به هند در فهرستی که به منموهن سینگ نخست وزیر هند داده بود مطرح کرده است. بر بنیاد گزارش رسانه های هندی این فهرست بخشی از توافقنامه همکاری میان دهلی نو و کابل را می سازد. در این گزارش ها از زبان سفیر افغانستان در هند گفته شده که انتظار می رود در نخستین گام ها هند با همکاری روسیه برای فعال سازی دوباره کارخانه جنگ افزار در کابل تلاش ورزد. هند و روسیه به گونه مشترک کارخانه نگهداری جنگ افزارها را دوباره فعال خواهند ساخت. در این باره پیشتر هم کارشناسان دو کشور با هم دیدارهای داشته و درباره چگونگی آن گفتگو کرده اند. ما روی هم رفته به 120 سرباز برای آموزش دهی در این بخش نیاز خواهیم داشت و این می تواند این کار را انجام دهد. در حوج نگرانی از سرنوشت افغانستان در سالهای پس از 2014، جامعه جهانی میکوشد تا این کشور را از رفتن به دهه 90 میلادی باز دارد. در این میان برخی از همسایه های افغانستان بیشتر از دیگران در این تلاش ها سهم دارند. هند و روسیه باعث دو قدرت بزرگ منطقوی
خود اینا در معرض خطر تروریسم هستن، چرا تروریسم هم خطر به روسیه پیش کرده و هم به هندوستان. بنا اینا اگر خواسته باشن یک جا با غرب و آمریکا پیرامون تامین امنیت افغانستان و تجهیز اردوی ملی افغانستان روی امن هفته افغانستان کار کنن، ما مطمئن هستم اینا به خاطر جلوگیری از خطرات تروریسم در کشورهای خودشان میتونن نقش اساسی را برای افغانستان داشته باشن و افغانستان را کمک کنن. با این حال این روزا همه چیز به امضای موافقتنامه امنیتی میان کابل و واشنگتن بستگی دارد، چنان که دهلی نو و مسکو هم بدین باورند که این گفتگوهایشان تا امضای موافقتنامه امنیتی میان کابل و واشنگتن به نتیجه نهایی نخواهد رسید. کمیسیون مستقل انتخابات هشدار می‌دهد که انصراف نامزدان ریاست جمهوری به سود انتخابات نیست. این کمیسیون تأکید می‌کند که زمان منصرف شدن نامزدان ریاست جمهوری پایان یافته و در برگه‌های رای‌دهی تصاویر نامزدان به چاپ رسیده است. از سوی هم کمیته تماس با نامزدان خبر می‌دهد که شماری از نامزدان ریاست جمهوری از نامزدیشان منصرف خواهند شد. تا کمتر از 10 روز دیگر پیکارهای انتخاباتی نامزدان ریاست جمهوری آغاز می شود، اما پیش از فرارسیدن زمان آغاز پیکارهای انتخاباتی نامزدان ریاست جمهوری آوازه های به گوش می رسد که شمار از این نامزدان از نامزدیشان منصرف می شوند. کمیته تماس با نامزدان ریاست جمهوری می گوید که چگونگی انصراف برخی از نامزدان در چند روز آینده مشخص خواهد شد. دو وزیدهای یک نفره نهایی شد و حال کوشش می شود که تا این تعداد کاندیدها در گروپ ها و یا به صورت دستجمی با هم بشینن تا تعداد هم پایین بیاید و سهولت برای کاندیدها و رای دهنده ها به میان بیاید. نامزدانی که منصرف می شوند تا هنوز نامهایشان فاش نشده است، اما موضوع انصراف نامزدان ریاست جمهوری با واکنش تند کمیسیون مستقل انتخابات روبرو شده است. کمیسیون مستقل انتخابات می گوید که زمان انصراف نامزدان گذشته و نامزدان نمی توانند که از نامزدی خود در انتخابات منصرف شوند. دوی دی ټاکنو خپلوا کمیسیون ته رسما بیا گاهی ورکی چې زه کانتورینه تیر سوم، هغه رای چې دوی ته ورکول سوی ده نو د ده په حق شمیرل کیږي او نه بل ته انتقالیږي، او دغه یو ستونزه ده چې مشکلاتو سره. اما ای کاش دغه کاندید صاحبان چنن یا هغه سپینګیري یا منځګړي چې د کاندیدانو په منځ کې ګرځي د شلم د عقرب نه مخکې دغه کار سوی د مستقیما د ټاکنو په بودیجې باندې، د ټاکنو په مصارفو باندې، د ټاکنو په قوت باندې یو مثبت تاثیر درلوده که په وخت او زمان سبوي. از سوی هم قرار است تا کمتر از 10 روز دیگر، یعنی در 13 دلو ماه روان، پیکارهای انتخاباتی نامزدان ریاست جمهوری به گونه رسمی آغاز شود. کمیسیون مستقل انتخابات از نامزدان ریاست جمهوری میخواهد که از راه های مشروع به تبلیغاتشان بپردازند. کمپین دی اصول و مقررات و پرانا کی تر سره کی احترام متقابل باید وسی کاندیدانو ته، او تر سو هغه کلمات او الفاظ نه استفاده ونسی تر سو ولس مشکل سره مخامخ کی، یا د ولس روزمره چارو او ستونزې کې د روزمره زندگی په وړاندې باندې ستونزې پیدا کی، دا هغه موارد دي چې د ټاکنو خپلواک کمیسیون ورباندې تاکید کوي. بیش از دو ماه دیگر به زمان برگزاری انتخابات ریاست جمهوری و شوراهای ولایتی باقی مانده است. انتخاباتی که خوب و بد آینده افغانستان بستگی به آن دارد. با برگزاری این انتخابات رئیس جمهور کرزی قدرت سیاسی را به گونه مسالمت آمیز، همان گونه که در سال 1380 هجری خورشیدی از استاد ربانی به دوش گرفته بود، برای رئیس جمهور برنده واگذار خواهد کرد. رئیس جمهور کرزی از نهادهای دولتی خواسته است تا در رشد صنعت قالین کشور توجه جدی کرده و برای قالین بافان سهولت‌های لازم را فراهم کنند. حامد کرزی در پیام رادیویی‌اش از تمام باشنده های کشور می‌خواهد تا با استفاده از قالین کشور فرآورده‌های داخلی را حمایت کنند. نسبت به دیگر فرآورده‌های داخلی، قالین افغانستان در کشورهای دیگر هم معروف است و هم بر شهرت این کشور افزوده است. امسال جایزه جهانی اسکار را نیز در نمایشگاه آلمان از میان 60 کشور همین قالین افغانی به دست آورد. به همین علت رئیس جمهور به تازگی در پیام رادیوییش از نهادهای مسئول دولتی خواسته است تا در رشد صنعت قالین توجه جدی کنند. با نظر داشت به اهمیت اقتصادی و اجتماعی این صنعت صنعتی کشور، حکومت نهادهای ترقی صنعت و تجارت کشور بایستی با برنامه ریزی های مؤثر و عملی جهت بهبود و انکشاف بیشتر این صنعت، بهتر شدن زندگی قالین بافان و فراهم آوری سهولت های تهیه مواد برای خانواده های قالین باف توجه جدی و مداوم کنند. دکان های قالین فروشی نزدیک چمن حضوری است. قالین های ترکی و ایرانی در این دکان ها بیشتر فروش می شود.
همین سبب شده تا دکانداران بیشتر قالین‌های بیرونی را در کنار دکان‌هایشان به نمایش بگذارند. در این جایگانه دکان است که در کنار قالین‌های ایرانی و ترکی قالین‌های وطنی می‌فروشد. محمد نعیم که 50 سال پیشینه قالین فروشی دارد، 10 سال پیش در پاکستان مصروف کاروبار قالین بود. دولت پاکستان هم زمین و هم سهولت‌های لازم را برایش فراهم کرده بود. اکنون که به افغانستان آمده است، پشیمان به نظر می‌رسد. علت آن هم بی‌توجهی دولت در صنعت قالین است. و از وقتی که در افغانستان آمدیم بر ما هیچ کمکی نیست، نه بر ما زمین داده شده، نه کدام پیسه قرضی که بر ما وعده شده او را هم ندادن، هیچ کمکی در افغانستان بر ما نشد. تنها محمد نعیم نه، بل دیگر قالین فروشان از دولت ناراضی اند و میگویند برای جلوگیری از واردات قالین دولت حداقل تعرفه قالین های بیرونی را افزایش دهد. هم قالین که از خارج مالیش بلند ببره که قالین از خارج کم فروش کم اقتصاد افغانستان بلند میره. اتاق تجارت و صنایع نیز از دولت میخواهد تا زمین و انرژی را برای مولدین قالین فراهم کند و جلو قالین هایی را که به گونه قاچاق از چین و ایران وارد کشور میشود بگیرد. دولت افغانستان برای از بین بردن موانعی که صدرای رشد تولید قالین در افغانستان میشه تلاش جدی و دلسوزانه به خرج بده. با این همه رئیس جمهور در بخش از پیام رادیویی‌اش از باشنده های کشور خواسته تا از قالین وطنی استفاده کنند. وظیفه ملی همه ماست تا در ترقی و پیشرفت این صنعت سهمی داشته باشیم. این سهمگیری را خاصتاً بتوان از راه خرید قالین های وطن به جا آورد، یعنی به عوض قالین های فابریکه‌ای که از خارج میان با فرش هایی که از همسایه ما میان، هر کسی ما که چیزی برای فرش خانه کار داریم، یا گلم یا قالین یا تولیدات مشابه وطن خود را بخریم. تنها امسال صادرات قالین نسبت به پارسال 330% افزایش یافته است و به ارزش 65 میلیون دلار قالین افغانستان به کشورهای بیرونی صادر شده است. اما پیش از این صادرات قالین بسیار اندک بود و 7 سال متواتر گراف کاهش صادرات داشت. خبرنگار محلی روزنامه نیویورک تایمز در ولایت هلمند به قتل رسید. او روز گذشته در شهر لشکرگاه ناپدید شده بود، اما حوالی ساعت 8 شب گذشته جسدش از ساحه موترفروشی های این شهر یافت شد. علت قتل این خبرنگار تا هنوز مشخص نشده و بررسی ها در این باره آغاز شدند. هلمند ولایتی که تا اکنون قتل دو خبرنگار را گواه بوده است. نور احمد نوری خبرنگار نیویورک تایمز دومین خبرنگاری است که پس از صمد روحانی خبرنگار بی بی سی در این ولایت به قتل می رسد. جسد آقای نوری که ساعت 10 دیروز ناپدید شده بود، شب گذشته در شهر لشکرگاه یافت شد و به گونه مرموز با چاقو به قتل رسیده است. پیکر نوری امروز به خاک سپرده شد. والی هلمند قتل او را سیاسی نه بلکه قضیه جنایی می داند. و دوی چی اگر راپورونه پلاس چه تروسه کرده ده ده یو سیاسی خندهی لریه می ده خالبین الله خوانه ده وجن سوه اگر راپورونه چی دوی تروسه پلاس کرده ده. اما بستگان این خبرنگار میگویند دو چندین بار تماس‌های تلفنی تهدیدآمیز دریافت کرده بود و این موضوع را با نهادهای امنیتی نیز شریک ساخته بود. انگیزه وازم دغه سیاسی ده ګوره چې چا وجلی مخالفین وجلی چا وجلی تر اوسه پورې دا سرګند نه ده، خو د دې دګر د دې ټولنې دشمنان وجلی دی. از سوی هم قتل آقای نوری با واکنش های همراه شده است. نهادهای مدافع از حقوق خبرنگاران میگویند دولت باید عاملان قتل او را به زودی شناسایی و به پنجه قانون بسپارد. از ما هیله غوښتنه ده دولتی مقامات څخه په ځانګړي توګه د کشمیر قانون څخه داده چې دغه شبنی ټینګار وکړي، ژری وڅېړي، معلومات یې وکړي چې دغه څه ډول وژنه ده تر څو معلومات وسي، ځکه دوی شخصي دښمني چا سره نه درلودله، یوازې د یو خبریال په صفت یې کار کوي. نور احمد نوری 28 سال عمر داشت. او جدا از روزنامه نیویورک تایمز گوینده رادیوی محلی بوست نیز بود. 5 سال پیش صمد روحانی خبرنگار بی بی سی نیز در همین ولایت به قتل رسید. تا اکنون دولت موفق نشده است که عاملان قتل او را شناسایی و به پنجه قانون بسپارد. و خبر اخیر این که بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل به کشورهای جهان هشدار داده است که به ادعای ایران در مورد برنامه‌های اتمی این کشور اعتماد نکنند. او روز گذشته این سخنان را در نشست اقتصادی جهان در شهر داووس پس از آن بیان کرد که رئیس جمهور ایران در خبرنامه گفته بود که کشورش حاضر است توافقنامه اخیر با قدرت‌های جهانی را در مورد متوقف کردن برنامه‌های اتمی رعایت کند.
رئیس جمهور اسرائیل در واکنش به سخنان حسن روحانی رئیس جمهور ایران گفته است که ایران برای حفظ صلح و ثبات در آسیای مرکزی هیچ کار کرده ندارد. وی تأکید کرده که ایران برای متوقف کردن فعالیت‌های هسته‌ای‌اش به اجازه کشورهای پنج به اضافه یک نیازی نداشت و می توانست این فعالیت‌ها را از قبل متوقف کند. صلح است. صلح برای همه. صلح برای هر فرد بدون استثناء. ایران به کشورهای پنج به اضافه یک برای متوقف کردن فعالیت‌های هسته‌ای‌اش نیاز ندارد. ایران برای متوقف کردن فرستادن جنگ افزار به حزب الله به اجازه نیاز ندارد و این کشور می توانست بدون اخذ اجازه اعلام کند. در این حال بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل نیز در نشست اقتصادی جهان در شهر داووس سوئیس به کشورهای جهان هشدار داده که به گفته های ایران در مورد برنامه اتمی این کشور اعتماد نکنند. ایران در مسئله هسته‌ای‌اش وعده متوقف کردن فعالیت ها را می دهد تا تحریم ها بر ضد این کشور کاهش یابد. اما بیشتر کشورهای عرب با اسرائیل در مورد ساختن جنگ افزارهای اتمی ایران نگرانی دارند. این واکنش ها پس از آن صورت می گیرد که روز گذشته نماینده حسن روحانی رئیس جمهور ایران در نشست اقتصادی جهان اعلام کرد که ایران حاضر است توافقنامه اخیر با قدرت های جهانی را در ارتباط با متوقف کردن برنامه های اتمی اش به خاطر ساختار اقتصادی این کشور رعایت کند. از همراهیتان با 30 دقیقه خبر سپاسگزارم. شب خوشی داشته باشید.